تا نکته هست که با رعایت کردنش میتونی هدشات بزنی و توی هدشات زدن خدا بشی و همه بهت بگن چیتر، به بهترین بازی خودت برسی. بریم این نکاتو با هم بررسی کنیم. سلام و درود خدمت بکسم. چطورید؟ خوش اومدید به یک ویدیو جدید. داخل این ویدیو قراره بریم با همدیگه به چند تا نکته که به کن زدن به هیچ زدن کمک میکنه رو بررسی کنم و بهتون بگم. قبل از اینکه بریم سراغ چنل سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید، آیه تلگرام و اینستاگرام صفحه میاد حتما برید فالو کنید و جوین بدید. بدون معطلی بریم این ویدیو جذاب با هم شروع کنیم. 3 تا نکته وجود داره. اولیش دکمه تیره، دومیش تنظیماته و سومیش سنس که سنس از همشون مهمتره و همش سنسه. حالا میریم دونه دونه بهتون توضیح بدم. اولین نکته دکمه تیره. اگه شما کاستوم چی بودی یا هات یا هر چی که شما میگید باز کنید یا دکمه تیر دارید که باشه هدشات میزنید. پررنگشون هم ببینید. خب من خودم شبیه ساز موس و کیبوردم و با شبیه ساز پلی میدم. من بازم گذاشتم 55. برای اندروید بین 60 تا 45 یا 45 بذارید یا 55. من 60 زیاد پیشنهاد نمیکنم، ولی خاصی 60 هم بذارید. من 55 پیشنهاد میکنم که خب معمولا یا هلالی میکشن یا صاف، فرقی نمیکنه برای هر دو طرفش یکی. این از این و خب واقعا مهمه و از نظر من رو 55 بذارید خوب میخوره. دیدم برای پی سی میگم فرق داره، ولی من نمیدونم. پی سی کلا اصلا نرمالش 10 تا 25. حالا ایوالا بک خوردیم 10 تا 25. خب یکی ویدیو هم جمعش تو یوتیوب میدیدم که میگفت جای دکمه تیر برای پی سی مهمه. برای اندروید که همون جاه که دیفالت هست و من همونجا گذاشتم. از زمان برای اندروید همونجا باید بذارید. خب فقط اندازش رو بزرگ کوچیک کنید. برای پی سی میگفت شما باید بیاید این کارو کنید. بیاید دکمه‌تون رو اندازه که میخواید. من میذارمش روی 25. میگفت با این بالا بره ببریدش بالا تا اینجا، یعنی دقیقا بالای اسکوپ دیفالت باشه. و من اصلا هنگ کردم وقتی این نکته رو شنیدم. گفتم یعنی چی؟ رفتم تستم کردم و جوابی نداد. حتی برعکس اصلا هیت نمیخورد و پیشنهادم نمیکنم. از نظر خودم من که تست کردم جواب نداد. شما تست کنید شاید جواب داد، ولی از نظر من مهم نیست. و اینم از این. حالا نکته بعدی در مورد تنظیماته که ستینگ هم باز مهمه و تغییر اونم به اندازه سنس مهمه، اما بازم میگم سنس همه چیه. پس تا آخر این ویدیو تماشا کن که یاد بگه چجوری هدشات بده. خب اگه تنظیماتو باز کنید تو قسمت کنترل از اول بهتون توضیح میدم. اول برای اسکوپه که دیفالت و این وسطی و فول کنترل. حالا کاری نداره. دیفالت که همین جوری هم تو میبینید اسکوپ میبینید خیلی قفل میکنه و خیلی راحت. حالا بکشی بالا هم هیت میخوره دیگه. حالا باز بستگی به سنستون داره. میبینید سنس همه جا هست، بستگی به سنستون داره و همینجور که میبینید وقتی میزنید روش قفل میکنه. یعنی روش وقتی روش اسکوپ میگیرید قفل میکنه. این خیلی خوبه مخصوصا برای بتل، چون از دور فایت میری. برای بتل خیلی خوبه و عالیه. اما برای نزدیک که مشکلی که داره زیاد خوب نمیخوره، مگر اینکه سنست مثلا خیلی زیاد کرده باشی یا همچین چیزی. خب وسطی چیه؟ وسطی ها وقتی بزنید شما اگه اسکوپ بگیری همونطور که میبینید دیگه قفل نمیکنه روش و همینجوری میچرخه، یعنی خود میچرخه و دیگه روش قفل نمیکنه. بعد با این خیلی تریکا میشه زد، میشه بریزیلی، مثلا تریکای بریزیلی زد که اونو یه ویدیو میذارم و آموزش کامل بهتون میدم و این خداییش خوبه. اما برای بتل نه، برای بتل اصلا پیشنهاد نمیکنم. برای کلش اسکود و مخصوصا کاستوم، برای کاستوم عالی، برای کاستوم خیلی خوبه، ولی برای بتل و اینا من زیاد پیشنهادش نمیکنم. برای کلش اسکودم برای خوبه، بدک نیست، میشه امتحانش کرد، ولی زیاد اونقدر خوب نیست. ولی میگم برای کاستوم و این بریزیلیا که دیگه چیزی با UMP اسکوپی میزنن، برای اونا فوق العاده است، بهترین چیزه.
حالا اینا کار نداریم، فول کنترل مثلا چیز چرت و پرت اصلا کاری باش نداریم، اینا میذارمش رو دیفالت. اما بقیه دومی که اصلا یه دکمه دیگه است هیچی، دومی سومی در مورد اسنایپ اونم هیچی، اینا دیگه در هیچ کدوم در مورد هدشات نیستن تا این پایین. این بخش دو تا گزینه اول که کلاسیک و نیو داره که فکر کنم بعد آپدیت 4 ساله فری فایر به بازی اضافه شد یا 3 سالگی، یادم نمیاد. الان همونطور که میبینید وقتی تیر میزنم این رنگیه، وست بخوره سفیده، هد بخوره قرمزه، گنده هم است و نقطه ایم هم که همونطور میبینید اینجوری چند تا نقطه است کناره. حالا من اگه بیام تو همون قسمت و این دومی رو بزنم روی کلاسیک و بعد شروع کنم به دمیج دادن انمی، این پیام میشه شروع کنم به دمیج دادن انمی، حالا اگه تیممون بخوره میبینید که رنگ تیر فرق کرده، اندازش کوچیک شده و رنگش هم تغییر کرده. اینا خیلی ها میگن به هدشات کمک میکنه. حالا چه کمکی میکنه؟ اینی تو جمع و جور کوچولوه که تو وقتی میزنی بهتر میتونی ببینی، یعنی دیدت بازتره و اون دمیجه رو چجوری نمیگیره. و این که چیزه خیلی کوچیک و جمع و جوره و میتونی بشمانی که چقدر تیر زدی، چقدر زدی بهش. مثلا اینجوری نباشه 2 تا تیر زدی ول کنی بگی تو چرا ناک نشد، من که خیلی بهش زدم. این مشکل رو میدونم قطعا خیلیامون داریم و اگه بتونید به این عادت کنید واقعا خیلی خوبه. و من کلا چون با نیو پلی دادم به این زیاد عادتی ندارم، یه مدت که بذارید رو اون بخش بهش پلی بدید بهتون خیلی کمک میکنه و نظر من که آره بذاریدش روی کلاسیک. حالا اون اولیش چی بود که گفتم این دوتا مهمه؟ اگه میگیم اولیه رو بذاریم روی نیو، همونطور میبینید نقطه ایم هم مثلا عوض شد، دایره از یه جوری شده، نقطه ایم هم یه کوچولو و جمع جور شده. خب اما من اینا اصلا نیستم و اصلا پیشنهاد نمی کنم. اصلا یه نقطه ایم عجیب غریبی، حالا نگاه چجوری داره هد میخوره، اصلا لامصب عجیب غریبه. هر وقت من یه چی گفتم این فری خواستی من ضایع کن. من این دکتری رو پیشنهاد نمی کنم و نظر من از هدشات زدنتون کم میکنه و الان من دیگه دارم بس میزنم به خدا دسته نیست، من دارم تو در حد توانم میکشم بالا، نمیخوره. و آره دیگه نظر من نیو واقعا خیلی چیز چرتیه و بذاریدش روی کلاسیک و اونجوری بهتر هدشات میخوره. و حالا من خودم گذاشتمش روی اولی روی کلاسیک و دومی روی نیو. من دیگه به نیو عادت کردم، وقتی کلاسیکه این دومی تیر یه جوریه. اما سومی چیه؟ سومی سنس که مهمترین چیزه. یعنی تو سنست خوب باشه توی همین زمینه ها تقریبا خوبی و خیلی خوب هدشات بزنی. من چون شبیه ساز موسو کیبوردم همچین سنسی و من اصلا باید بذاریم صفر. من همینجوری گذاشتم رو بذارم هیچ تأثیری نداره. اما برای اندروید نه، برای اندروید خیلی تأثیر داره. حالا من یه چند تا سنس میذارم، از بقیه میگیرم برای گوشی مختلف و میذارم برید امتحان کنید شاید. اما برای ما شبیه سازا دو تا چیزه، برای چه پیسی چه موسو کیبورد، ایکس و وای، سنس ایکس و سنس وای که سرعت چرخش صفحه به چپ و راسته و سرعت چرخش صفحه به بالا و پایینه که باعث میشه که اگه اینا رو هماهنگ بچینید تو اشاره هم که کنی هدشات میخوره، یعنی به موست اشاره کنی هدشات. و اندروید هم همینجوره، اگه شما بتونید این دکمه ها یعنی سنس مخصوص گوشیتون رو پیدا کنید کار جمعه و به هر کی برسی راحت هدشات میزنید. و من چون خودم اندروید نیستم سعی میکنم از بقیه چند تا سنس براتون بگیرم گوشی مختلف و بزنم و برید امتحان کنید. و یا توی ویدیوهای بعدی یاد میدم که چجوری سنس بچینید و توی یکی از ویدیوها هم یاد دادم که چجوری باید شبیه ساز سنس بچینید. این هم بود از این ویدیو. امیدوارم که یاد گرفته باشید و نکاتی که گفتم کمکتون کرده باشه. مرسی که ویدیو تماشا کردید. لایک کامنت ساب یادتون نره. اینستا تلگرام هم دیسکریپشن و هم صفحه میاد. تا ویدیو دیگر خدا یار و یا براتون باشه.
بدرود.